حمله گسترده زندانبانان جمهوری فقیه به زندانیان سیاسی در بند 350 زندان اوین. چند تن از زندانیانی که مورد ضرب و شتم شدید قرار گرفتند وضعیت جسمانی وخیمی دارند، از جمله امید بهروزی، اسماعیل برزگری، اکبر امینی و چند تن دیگر که مجروح شدند به بندها به سلولهای انفرادی منتقل شدند، از جمله وکیل سرشناس عبدالفتاح سلطانی، محمد امین هادوی، هوتن دولتی، سعید متین‌پور. به مدت بیش از 4 ساعت زندانیان سیاسی مورد ضرب و شتم شدید زندانبانان و گارد سازمان زندانها و همچنین ماموران وزارت اطلاعات قرار گرفتند. آن سوتر اختلافات داخلی میان دو جناح تشکیل دهنده جمهوری فقیه به کجا رسیده است؟ محمود احمدی نژاد میگوید اگر احساس کند وضعیت کشور بحرانی است، اسناد و اسراری را که دارد فاش خواهد کرد. در خارج از ایران، کاردار سفارت جمهوری اسلامی در قاهره در پی ملاقات‌های محرمانه با محکومان سازمان اخوان المسلمین به وزارت خارجه مصر فراخوانده شد. و خبرهای دیگر. سلام به شما، جمشید چالنگی هستم با میهمانان جمعه شبهای تفسیر خبر در لندن، آقای دکتر علیرضا نوری‌زاده، و در واشنگتن دکتر محسن سازگارا. بررسی خواهیم کرد مهمترین خبرهای روز در ارتباط با ایران و مردم ایران را. تا لحظاتی دیگر. آقای نوری‌زاده سلام به شما. درود بر شما جناب چالنگی عزیزم، چه تصویر مبارک و خوبی دارید الان، خیلی خوشحالم. و به دکتر سازگارای نازنین سلام میکنم و به همه بینندگان تفسیر خبر در ایران فردا، به ویژه در خانه پدری. و امیدواریم به زودی استودیوی واشنگتن راه اندازی بشه، مقدمات کار انجام شده و تصویرهای بهتر و بهتر باشه. به اتفاق شما خوش آمد میگیم به آقای سازگارا در واشنگتن. من هم عرض سلام و ارادت دارم خدمت شما آقای دکتر نوری‌زاده عزیز و همه بینندگان گرام. آقای نوری‌زاده، بارها روحانیون حاکم کنونی بر منبر گفته بودم پیش از انقلاب، این حرفو من بارها گفتم که امام اول شیعیان به فرزندان خودش سفارش کرده بود قاتلش و ضاربش و که اسیر شده و در زندان هست دستی بهش نزنن، با عدالت باش رفتار کنن، خوش رفتاری کنن و مجازاتی اگر هست طبق قوانین اون زمان یا هر چی که بود باش رفتار بشه، اما ضربه بهش نزن. اما چی شده؟ همین آقایون که این حرف رو زدن الان در زندانهای ایران، در زندان امین 350، بند 350 زندانبانان آقای خامنه ای حمله میکنن، زندانی که داره دوره محکومیتش، اونم محکومیت به ناحقش رو داره میگذرونه، امثال هوتن دولتی، عبدالفتاح سلطانی رو زیر ضربات باتون، پنجه بوکس و چنین میکنن که 3 تن از زندان، چند تنشون، 3 اسمشون به دست ما رسیده، روانه بیمارستان های حتی خارج زندان فرستادن برای اینکه وضعشون بسیار وخیمه، چون معمولا نمیفرستن بیرون از زندان. چرا چنین شده؟ چرا؟ قبل از انقلاب مبارک ولایت فقیه همه ماها با این نوع فرهنگ و ادبیات بزرگ شدیم، چه بر منبر شنیدیم و چه در کتاب ها خوندیم و
که رفتیم حسینی ارشاد دکتر شریعتی برامون گفت که همیشه بالای اون در فراز اون نامه مولا علی به مالک اشتر بود، نوع حکومت کردن بعد از پیامبر بود، خلیفه دوم بر منبر سخن میگفت و عربی پا میشد میگفت اگه کج بری با این شمشیر راستت میکنه، و این حکایت رو ما شنیده بودیم و باور کرده بودیم. یعنی واقعا در دلهای ما این باور بود که حالا ممکنه یه عده ملا دروغ بگن، اما مرجع مراجع علمای اعلام اینا دروغ نخواهند گفت. اینا در مشروطه شماری از اینا بودن که در کنار مشروطه خواهان انقلابیون ایستادن. هیچ وقت کسی نائینی رو یادش نمیره، خراسانی رو یادش نمیره. اینا در هر حال اون تنزیه المله نوشته، اینا همه تو ذهن ما بود. ولی سید روح الله مصطفوی ظهور کرد که از همون اول به ما بگه آها ما دروغ میگیم راحت. تو پاریس یه چیزی گفتیم، حالا اومدیم اینجا با قدرت خانم یه شب خوابیدیم، مزهش رو چشیدیم، دیگه حاضر نیستیم اون حرفا رو تکرار کنیم. نه، میکشیم افسرهایی رو که بهشون وعده دادیم به ملت بپیوندین ما میبخشیمتون، بیخ دیوار میذاریم میکشیم. صادق قطب‌زاده که از هیچ ما هوچ ساخت، ما که هیچی نبودیم، با ترجمه های دروغش حرف های بی ربط ما رو ترجمه درست کرد، ترجمه خوب کرد، به قالب دنیا داد و ما رو معرفی کرد به جهان و اینهای دیگر رو که به ما خدمت کردن اومدیم، بعد اعدامش هم کردیم. بنی سعدی رو که بالاخره مردم بهش رأی دادن 13 میلیون رئیس جمهور شد، چون مطابق اراده امامانه ما نبود برکنار کردیم. بعدم زندان داریم، شکنجه داریم، میکشیم، در یه شب هم 1000 نفر رو دار میزنیم. اون آقا اومد اینا رو باب کرد، طبیعتا جانشین ایشونم این کرسی که روش نشسته خونیه. شما وقتی رو کرسی خونی نشستی خونی میشی، آلوده میشی. اگر سید علی حسینی خامنه ای هم باشی که قبلا اینطور نبودی حتی در دوران ریاست جمهوری، آلودت میکنن. در نتیجه شمشیر میکشی رو اهل فرهنگ، روی دگراندیشان، رو اهل اندیشه، رو حقوقدانان. عبدالفتاح سلطانی افتخار کانون وکلاست، افتخار جامعه وکلاست، وقت بعد تو زندان باشه باشه این رفتار رو بکنن. یا جوانای دانشجویی که گرفتن. به هر حال آقای چالنگی عزیزم، یه نکته رو من بهتون بگم. حکومتی که در ایرانه، من برخلاف کسایی که معتقدن نه آقا این همون اسلام، اسلام نه، اسلام تعابیر مختلف داره. بن لادن هم میگه مسلمونه، زواهری هم میگه مسلمونه، ولی مجاز میدونه کشتن 4000 آمریکایی رو. اسلام اینایی که الان داریم میبینیم دیگه در داعش و اینا هم اسلامه، اسلام سید علی آقا هم اسلام. به هر حال اینا نه مسلمانن، نه ایرانیان، نه انسانیت دارن، نه ذره‌ای به این خاک و آب علاقه دارن، نه ملت ایران اصلا براشون مطرحه. چی معنی آقای نوری‌زاده ایرانی نیستن؟ البته همه کسایی که اسپوردیم در اسلامشون مشترک هستن در کشتار آدم ها، اما به چه دلیلی آخه ایرانی نیستن؟ ببینید آخه ایرانی بودن فقط یه اسم نیست، فقط اسم نیست آقای دوست عزیزم. ایرانی بودن یه شرایطی داره. فلان مستشرق خارجی که 50 سال عمرش رو تو ایران میگذرونه، عاشق اون آب و خاکه و حتی میگه جنازم کنار زاینده رود باشه، به نظر من اون افتخار ایرانی بودن بیشتر داره تا این آقایونی که حاکمن در ایران. وقتی کسی برمیگرده آقای مهدی طائب میگه ارزش سوریه برای ما از خوزستان بیشتره، من چجوری به زور به این بگم تو ایرانی نیست، نیستن. خب آقای سازگار، آقای نوری‌زاده اشاره کردن این این ضرب و شتم زندانیان در حد کشتن، به قصد کشت به قول معروف سابقه داشت. پس از به قدرت رسیدن اعدام‌های بیوقفه در دهه 60 هزاران زندانی رو در زندان‌ها کشتن که دوره محکومیتشون رو می‌گذروندن. اما در روزهایی که سعی کردن یا ادعا کردن به گفته آقای ظریف ما زندانی سیاسی نداریم، پس لابد آقای عبدالفتاح سلطانی، محمد سیف‌زاده، هوتن دولتی و بقیه که در زندان هستن، نمیدونیم به چه جرمی در زندان هستن. این الان چرا؟ آیا ناشی از اختلافات درونیشونه؟ چی هست؟ چرا زندانی رو حمله کردن؟ گیرم که سرودی خواندن در زندان.
والا به نظر من آقای چالنگی مشکل حضرات شخص آقای خامنه ای که مسئول همه این جنایت هاست و بقیه دستاندرکاران رژیم ایشون، مشکلشون مقاومت مردمه. یعنی شما هفته گذشته دیدید به محض اینکه در دانشگاه صنعتی امیرکبیر یک فرصتی شد، این آقای جلیلی و عباسی به دعوت بسیج رفتن جشن هسته‌ای را بندازن و حرفای صد من یک خاص بزنن، دانشجوها سالن رو به لرزه در آوردن و شعارهای آزادی خواهانه دادن، آزادی زندانی سیاسی دادن، رفع حصر دادن و نشون دادن که دانشگاه نمرده، جامعه هم نشون داده که نمرده. و ظاهرا وقتی که تیغ و جلاد بالا سر جامعه هست با زیرکی سکوت میکنه، اما خشم، ناراحتی و تنفر از حاکمین زیر پوست جامعه ماست و نخواسته این حضراتی که دارن حکومت میکنن. زندانی سیاسی قلب تپنده مقاومت یک جامعه است. در کشورهای دیگه هم دیکتاتورها همین کارها رو کردند، اما نه به وقاحت آقای خامنه‌ای و رژیم جمهوری اسلامی. یعنی وقتی می‌بینند که مقاومت جامعه برقراره، مخالفت جامعه برقراره، ارعاب و ترس مردم رو منصرف و ناامید نمی‌کنه و مردم نگاه می‌کنند به زندانیان سیاسی قهرمانشون که امثال بهاره هدایت از زندان وقتی داستان عاشقانه‌ای رو می‌نویسه و زندگی رو فریاد میزنه، همینطور تمام زندانی های سیاسی ما، حکومتی که میخواد مرگ رو بپاشه و مردم رو ناامید کنه از زندگی کردن، طبیعی است که کینه میورزه به زندانیان سیاسی و سعی میکنه اونها رو بشکنه برای اینکه به جامعه ناامیدی تزریق کنه. من به هر صورت شخصا مسئولیت اصلی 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 این جنایتکاری در زندان اوین رو که عده‌ای بیگناه و مرغ پربسته داخل قفس رو اینطور مورد ضرب و شتم قرار دادن، در درجه اول متوجه شخص آقای خامنه‌ای میدونم، بعد آقای لاریجانی، صادق لاریجانی و بعد آقای روحانی که تا اینجای کار سکوت کرده. ایشون باید حرفی بزنه، باید 18 به احترام 18 میلیون رأیی که به ایشون داده شده و احترام مردمی که بهش پشتیبانیش کردن که حقوقشون رو محافظت بکنه، موظف الان چیزی بگه. خب ببینید، صحبت آقای روحانی، حجت الاسلام و المسلمین حسن روحانی، ایشون به عنوان رئیس جمهوری جمهوری فقیه به زاهدان رفته، به سیستان و بلوچستان، در اونجا حرفی رو زده آقای نوری‌زاده عزیز که بسیار شگفت انگیز. یعنی این که در قانون اساسی جمهوری اسلامی نه تبعیض جنسیتی وجود داره و نه تبعیض مذهبی. قانون اساسی که بدون رودرواسی زنان حق ریاست جمهوری و بسیاری از مشاغل ندارن و جز شیعه اثناعشری هم کسی حق ریاست جمهوری و بسیاری از مشاغل رو نداره و یک وزیر اهل سنت که ما نداریم در حکومت، هیچ یک مسجد برای اهل سنت در پایتخت نداریم. وقتی رئیس جمهوره چون این نظامی چون این دروغ فاحش و آشکاری رو در برابر مردم سیستان و بلوچستان میگه، آیا میشه ازش توقع داشت حافظ حقوق زندانیان باشه؟ اولا جناب چالنگی، اجازه بدید من یه پرانتز باز کنم اینجا. خیلی خوشحال شدم دکتر سازگارا انگوش روی بقیه هم گذاشت. درسته ما آقای خامنه ای رو به عنوان رأس نظام مسئول میدونیم، اما این هیچ از مسئولیت صادق لاریجانی کم نمیکنه، از مسئولیت علی لاریجانی کم نمیکنه، از مسئولیت آقای هاشمی رفسنجانی کم نمیکنه و آقای روحانی و حالا اون وزیر دادگستریش که جنایتکار، اصلا اسمشو نمیارم، اون پور محمدی رو. منظورم اینه که این آدم ها باید بدونن در نگاه ملت به همون اندازه مسئولن که رهبر جمهوری اسلامی. یعنی آقای لاریجانی فکر نکنه فردا خلاصه که پیشگاه حقیقت شود پدید، ایشون میتونه بیا آقا ببخشید اون ارباب به من میگفت منم
ناچار بودم رعایت کنم. گاهی اوقات هم پدر زنمون یواشکی در گوشمون یه چیزایی میگفت، اما خب ما از ترس ارباب این کارو نمیکردیم. از ترس ارباب نمیکردی چرا زمین رو میچاپیدی؟ چرا پول میگرفتی؟ چرا آقای رئیسیتون و هر پرونده رو میره قیمت میذاره؟ اینه که اینا مسئول مستقیم هم باید جواب بده. اما برسیم به آقای روحانی. در جمهوری ولایت فقیه ظاهرا این آقایون فکر میکنن با ظهور خودشون و این قانون اساسی الکن در تعارض بند به بندش یک منتی سر ملت گذاشتن. این ملت بدبخت 1400 سال، حالا قبلش هم دوران ظلمات و کفر، در بدبختی و کفر دست و پا میزده. سید روح‌الله مصطفوی هندی ظهور کرده، اومده اینا رو با اسلام عزیز آشنا کرده و اینم دنبالیچه هاش هستن از آقای خامنه‌ای و بقیه. آقای روحانی هنوز مفهوم تبعیض رو نمیدونه. من نمیدونم این پروفسور امین چرا این کار رو کرد، ایشون رو تو دانشگاه کلدونی هم برد براش رساله نوشت. ای کاش این کار رو نمیکرد و ایشون عنوان دکترا نمیگرفت، چون آدمی که حقوق خونده اولین بند حقوق اینه که آدم قانون اساسی رو بتونه تشخیص بده. کجای قانون اساسی یک سنی، یک سیاستمدار سنی رو برابر دونسته با سیاستمدار شیعه؟ کجای قانون اساسی؟ سنی ها اگر نماینده ای میدن به مجلس به عنوان اقلیت میدن، نه به عنوان شهروند ایرانی. زمانی تبعیض بین مردم نیست که اگر مردم ما در یه منطقه ای احساس کردن این هموطن یهودی لایقه که نمایندشون باشه، انتخاب بکنه. بریم نگاه کنیم مشروطه رو، ارباب کیخسرو، بریم چی کار میکرد تو مجلس. نقشی که اینا، دولت پول نداشت، پول میآورد تو مجلس، حقوق نمایندگان میداد. و من منظورم اینه که آقای روحانی تشخیص نمیده. حالا زنانه که شما فرمودید که خب خیلی اصغر و من از شمسه میگه اسلام عزیز گفته، خلاصه زن نصف مرده. اما در مورد اهل سنت در هیچ کشوری در دنیا به اندازه ایران ظلم بهشون نمیشه. دلیلش هم میگم براتون. در عربستان سعودی، کویت، امارات، قطر، در این جاهایی که شیعه زندگی میکنن اصلا تبعیضی نسبت به شغل دادن شیعیان نیست. جنرال علی مومن فرمانده ارتش کویت شیعه بود، خیلی هم از این وزراشون شیعه. تو عربستان سعودی تو مجلس شوراشون تعداد زیادی شیعه. تازه اونجا خیلی اقلیت هم به نسبت اهل سنت ما، وزیرم شیعه دارن. در امارات همینطور، در قطر، در تمام این کشورهای حاشیه خلیج فارس که شیعیان زندگی میکنن، در افغانستان که باز شیعه اقلیت، معاون رئیس جمهوری میبینیم استاد خلیلی ایشون شیعه است. از اون طرف در پاکستان همینطور بسیاری از وزرا شیعه هستن. میخوام بگم حتی در ترکیه که شیعیان اقلیتن، هیچ منع قانونی برای اینکه اینا به بالاترین مقام برسن وجود نداره. در ایران ولی اهل سنت خیلی بهشون شوق بدن، شعبه بانک تجارت در سقز تو کوچه پشتی رئیسش بشن، خیلی بهشون شوق بدن. خب آقای سازگار، صحبت آقای صادق خلخالی شد. حرفی که ایشون میزنه خیلی، میگم صادق خلخالی در واقع خیلی فرقی هم نداره، صادق لاریجانی. بله، به اصطلاح خلف آقای صادق خلخالی به نفعی. حرفی که میزنه قابل توجه است. راجب زن در غرب میگه، میگه که نهایت توجه مدعیان غربی به زن انتخاب ملکه زیبایی است. این وسعت دید رئیس تشکیلات قضایی لاریجانی های گرداننده ایران که در غرب فقط نهایتا اینه که زن ملکه زیبایی بشه. یعنی در ادامه صحبت آقای نوری‌زاده، در فرانسه مثلا فرض کنید نیمی از کابینه پیشین بانوان بودن، تقریبا نزدیک به نیمی، که باز از اونها بسیارشون از کشورهای عرب بودن، یعنی عرب تبار بودن، الجزایری یا تونسی، و در دولت فعلیش هم همین، و در جای دیگه هم اینجا خانم کلینتون قرار نامده اینه که دیگه گفتن نداره که چه جاهایی رسیدن دوز و حالا با کاستی هایی هم که احتمالا هست. درست ایشون در مملکتی میگه آقای سازگارا،
که خودشون اعلام کردن میانگین بیکاری زنان 2 برابر مردان، آمار رسمی که خودشون بیرون دادن، یعنی در جمهوری اسلامی. و بعد آقای روحانی هم مدعی است که نخه هیچ تبعیض جنسیتی هم وجود نداره. والا در نقل میکنن که گوبلز وزیر تبلیغات هیتلر گفته بود که دروغ رو هرچی بزرگتر بگین باور کردنش آسونتره، ولی من فکر کنم اگر گوبلز هم از قبر در میومد و میومد بیرون، به آقای صادق لاریجانی یا آقای روحانی میگفت برادر من دروغ هم یه حدی داره دیگه، گفتیم دروغ گنده بگین نه اینقدر. به هر حال به نظر من آقای روحانی در درجه اول به عنوان یک حقوقدان که در تبلیغات انتخاباتیش هم ایشون گفت من حقوقدان هستم سرهنگ نیستم، خیلی خیلی عجیبه که بگه در قانون اساسی ما تبعیض نیست. دست کم دست کم، نه من بگم، من دوستی دارم وکیل حقوقی با بار اسوسییشن امریکا، کانون وکلای امریکا آنالیز کرده بودن قانون اساسی ایران رو، یعنی میخوام بگم حقوقدان های بین المللی همین رو میگن. دست کم ما در قانون اساسیمون 4 نوع انسان تعریف شده، یعنی شیعه روحانی مرد شیعه اثناعشری طرفدار ولایت فقیه از همه مزایا برخورداره، میتونه رهبر بشه، رئیس جمهور بشه، رئیس قوه قضاییه بشه، قاضی بشه و امثال هم. اما همین غیر روحانی از پاره مشاغل محرومه، یعنی غیر روحانی نمیتونه رهبر شه، نمیتونه عضو شورای رئیس قوه قضاییه بشه، حتی قاضی بشه، خیلی مشاغل رو، وزیر اطلاعات بشه. بله. و بعد مرد و زن اختلاف دومه، در واقع رسما زنها در قانون اساسی ما نمیتونن رهبر یا رئیس جمهور بشه. من نمیدونم تبعیض یعنی چی. یا بعد میاد بین مؤمنین و غیر مؤمنین، بین شیعه و سنی، بین مسلمان و غیر مسلمان، تازه از اون 3 مذهبی که در قانون اساسی به رسمیت شناخته میشه، شما فراتر که برید بهایی ها، بی باوران، هر کس دیگه باشه از هیچ حقی برخوردار نیست. و بنابراین آقای روحانی خوبه سرش رو بکنه ببینه با دراویش گنابادی دارن چه میکنن، به یه نگاهی بندازه ببینه چه به روزگار بهایی ها میارن، چه به روزگار پیروان، اگر کسی برگرده مسیحی بشه، برگرده سنی بشه، حتی در خوزستان با اهل سنت دارن چه میکنن. به هر حال به نظرم خیلی این حرف از آقای روحانی عجیبه و من نمیدونم اگر چرا عجیبه آقای سازگارم. والا به نظر من یه کسی وقتی حقوق خونده احتیاج به دکترام نداره، حتی یه لیسانس حقوق دانشگاه تهران گرفته، حتی اونم نگرفته باشه، بنده حقوقم هم نخوندم، ولی همین روی قانون به قول آقای منتظری میگفت معقول نخوندیم، ولی عقل که داریم، که همین آدم قانون اساسی رو یه بار از سر تا تش بخونه، ورق بزنه، جا به جاش تبعیض رو میبینه که در همین قانون اعمال شده. همین قانون اساسی که آقای روحانی رو به ریاست جمهوری رسوند، یعنی چرا باید از قانون اساسی رو همونطور ببینید که شما میبینید؟ یا خب آخر آدم یه چیزی که اینقدر روشنه، نه مخفیه، یه سند روشن چاپ شده موجوده که هر کسی که بله. سواد خوندن نوشتن داشته باشه میتونه از روش بخونه و بطلان این حرف رو ببینه. بله حداقل ایشون اینو میتونه نگه، میتونه بله نگه بگه حقوق ملت از ماده 19 تا 42 مثلا حقوق خوبی است، که البته اونم حقوق بدی است، یعنی ظاهرش شبیه اعلامیه جهانی حقوق بشر اون فصل حقوق ملت، ولی باطنش همش اگر و مگر و مگر به حکم شرع، مگر به حکم قانون داره و در عمل بلا موضوع میکنه قانون، خود قانون اساسی تمام حقوقی که در این چند اصل اومده خودش بلا فاصله تو هر بندی بلا موضوعش میکنه. به هر صورت آقای صادق لاریجانی هم، آقای چالنگی، به نظر من ایشون ای کاش اون موقع که حوزه علمیه بود، بعضی ها معتقد بودن که بعد درس نخونده، کاش که مونده بود تو همون حوزه درسشو میخوند یه چیزی یاد میگرفت. اینی که ایشون بیاد این اظهار نظرها رو بکنه
بگه که زنها در غرب فقط نگاه جنسیتی بهشون هست. صدر اعظم مقتدر آلمان الان چند دوره خانم آنگلا مرکل، صدر اعظم مقتدر انگلیس خانم مارگارت تاچر بود. در تاریخ معاصر انگلیس مشابهش رو ما ندیدیم. وزیر خارجه قبلی امریکا، وزیر خارجه قبلترش دو تا زن سفید و سیاه‌پوست بودن و امثال هم. آدم اینجا، من اتفاقا همین هفته گذشته یه کنفرانسی بود، همینطوری 50 نفر دور میز نشسته بودن بحث میکردن راجع به مقاومت مدنی و اینها. همجوری خودم شمردم درست آقای چالنگی دور میزی که راجع به یه موضوع اجتماعی و سیاسی و علوم اجتماعی بحث میشد، درست از 50 نفر نصفش زن بود نصفش مرد بود. و همونجا سر جلسه با خودم فکر میکردم خدای من کی ما تو ایران میتونیم زنهامون رو هم راه رو براشون باز بکنیم که شایستگی های خودشون رو که خیلی هم نشون دادن دارن و خیلی مواقع در مسابقه از پسرامون جلو میفتن، این بند و قید ها رو بردارن و زنهای ما هم بتونن فعالیت کنن. بعد صورت به نظرم این صحبت ها جز آبروریزی برای کسانی که این حرفا رو میزنن چیز دیگه ای نداره. واقعا آدم نمیدونه چی بگه، این که دروغ هم یه اندازه ای داره. خب به هر حال عاقبت گوبلز همون شد که دیدیم، خودکشی به عاقبت فرمانده گوبلز هیتلر باز دیده شد، حکومتی که بر اساس دروغ‌های گوبلز بنا گذاشته شد یا پیش می‌رفت، که البته همش دروغ‌های گوبلز نبود. بالاخره آلمان در زمان هیتلر یه صنایعی داشت که بیشتر تبدیل شد به ماشین جنگی. یکی اینه، یکی آقای روحانی شاید درست میگه، تبعیضی نیست از بابت زندانیان، زندانیان زن و مرد، دختر و پسر که پر هست زندانهای ایران، از بهاره هدایت، زینب جلالیان، اهل سنت در زندان و بسیاری، شبنم مددزاده و صدها زندانی دختر. همه ادیان هم در زندان هستن. آقای لاریجانی هم، آقای سازگاره و آقای نوریزاده عزیز احتمالا فقط مسابقات ملکه زیبایی رو احتمالا تماشا میکنن و نظری به جاهای دیگه و از جمله اتفاقات دیگه نمیندازن. آقای نوریزاده، اما یک در پرانتز، آقای نوریزاده، شما در تاریخ ایران جایی سراغ دارید که سه برادر در یه همچین مقام هایی باشن؟ اونا برادرای دیگه، جاهای دیگه، قوه قضاییه، قوه مقننه و بقیه قضایی، و این همه بیمسئولیت، حالا وسوق دوله بود و عرض کنم خدمتتون احمد قوام داستان دیگه است. آخه اونا هم احمد قوام و وسوق و دوله بودن. آخه آدم باید شأن و جایگاه رو ببینه، نه صادق و علی و جواد لاریجانی. ببینید آقای چالنگی، نه تنها در سراسر جهان هم چی چیزی نیست، سابقه نداره. الان بزرگترین ایرادی که برای آقای بوتفلیقه میگیرن که واقعا به ملت الجزایر خدمت کرد، اقتصاد ورشکسته رو درست کرد، کشور رو راه انداخت، ذخیره ارزی مفصل، بزرگترین ایراد اینه. آقا بوتفلیقه دیگه که گوش شده، اخویشون میخوان ریاست بکنن به خاطر اینکه اخویش مشاور عالیشه. یا در سوریه دیدین برادران اسد و قوم و خوش و آصف شوکت و شوهر خواهر و غیره چه حکومتی در اون مملکت ایجاد کرده بودن. حکومت قوم و خویشی فاسدترین نوع حکومته و الان میبینی مبارک یه فکری که خانومش کرده بود راجع که پسرش جانشین بشه، مقدمه ماجراهایی شد که به برکندنش منجر شد. اینه که اون وقت این سه برادر، فسادی که این کار داره یکی دوتا نیست، دوتا از قوه اساسی مملکت دست ایناست، یعنی قوه مقننه و قوه قضاییه. خیلی بده، یعنی امکان نداره در تاریخ ایران چنین اتفاقی افتاده باشه. قوام سلطنه هیچ وقت رئیس مجلس نبود، وسوق الدوله مثلا نخست وزیر باشه یا رئیس قوه قضاییه باشه، هیچ وقت اتفاقی در مملکت ما نیفتاد، در حالی که خانواده هایی بودن فرمان فرما، فرزندان بسیار تحصیل کرده و برجسته و عالی داشت، ولی هیچ وقت دو قوه رو نمیدن دست یه نفر. ولی در مملکت ما چرا؟ آقای خامنه ای خیالش راحته، این دو آدم چون شخصیت ندارن و اون اخویشون که بلبل
حقوق بشر رژیم هست، اینا چون شخصیت واقعی ندارن در نتیجه تابع حاکمن، هرچی آقا میفرماید چشم. شما در دوران ریاست مجلس آقای علی لاریجانی یک بار دیدید که این آقا در مجلس اجازه بده که یه نماینده مخالف یا منتقد حرفش رو پایان ببره؟ تمام با هدایت شده است. یعنی اصغر اجازی صبح بهش گفته به اون رسایی اجازه بده تا بیاد پدر زنگنه رو دراره، چون زنگنه دیرکرد داره در دادن سهم دفتر مبارک. میخوام بهتون بگم تمام حساب شده است. باید هم این دوتا آدم باشن. خب این آدم ها به دردشون میخوره. شما فکر میکنین میرن مثلا از توی گور مرحوم وجدانی رو بیارن بشونن رئیس قوه قضاییه، میرن مثلا داور رو میارن بشونن، یا حتی صدرالاشراف و حتی میخوام بگم الان ما به جایی، یا مشیر و دوله و مؤتمر الملک رو بیارن تو مجلسمون بذارن. آخه کی داریم؟ همین اون دیگه، همین دار و دستن. سابقه یا دوچرخه بازی تو کوچه های نجف بوده، یا نمیدونم دنبال چرخ افتادن و سیم زدن، یا شاگرد سوهان فروش بودن چون داماد آقای فلان بودن اومدن جلو. چی ان اینا؟ بعدن هم رفتن یه مدرک. اون وقت تحصیل کرده شون مثل جواد لاریجانی که MIT رفته، اون دزده با چراغه. اونم میارن که دزده با چراغ داشته باشن، هر موقع احتیاج دارن بفرستنش برای خارجی ها نمایش بده. خوب اشاره کرد آقای نوری‌زاده به الجزایر. انتخابات الجزایر روز پنجشنبه برگزار شده، نتایجش هنوز به طور رسمی اعلام نشده. آقای بوتفلیقه نامزد بوده. این قابل توجهه که در 6 نامزد انتخابات آقای حسن روحانی و آقای صادق لاریجانی غرب رو پیشکش به همین الجزایر نگاه کنه. یک تن از نامزدها خانم لویزا انون هست، کاندیدا و نامزد ریاست جمهوری و سوسیالیست. من هم البته با ایشون مصاحبه کردم برای رادیو فردا در گذشته، در دور اول انتخابات بوتفلیقه، و کاندیدای بسیار محبوبی هم از هواداران بسیاری داره. اروپا و آمریکا و بقیه جاها پیشکش به الجزایر حتی نگاه کنند، چون این حرفایی رو احتمالاً کمتر خواهند زد، که البته بعید میدونم. اما آقای سازگار، علارغم لاریجانی ها، علارغم اینکه تلاش شده که حکومت رو یک دست نگه دارن، به نظر، نه اینکه به نظر میرسه، با خیلی روشن هست که اختلاف میان دو جناح عمده تشکیل دهنده حکومت فقیه عمق بیشتری پیدا کرده، گسترش بیشتری، از دفن ریچارد فرای گرفته که به یک مسئله تبدیل شده. وزیر ارشاد دولت آقای روحانی میگه یا ما که وصی ایشون نیستیم، هر کی وصیش هست بره پیگیری کنه وصیت نامش. این نوع حرف زدن یک وزیر این کابینه است. از این موضوع بگیری تا مسئله اتمی که آقای ظریف میگه که آقا من از تندروهای افراطی هیچ چیز ندارم، تندروهای داخلی هیچ نگرانی ندارم. این اختلاف ابعادش کجاست؟ واقعی است؟ بر سر چی هست؟ ریشش کجاست؟ ابتدا از مسئله آقای فرای که فرمودین عرض بکنم. انصافا اسباب خجالت اطلاعیه هایی که در اصفهان پخش شده، حرفایی که امام جمعه اصفهان زد و روزنامه جوان سپاه نوشته ما میریم جنازه را از قبر میکشیم بیرون اگر دفن بشه، و آدم شرمش میاد واقعا این مقدار وقاحت رو. و جالبه که آقای موسوی بجنوردی رئیس دارت المعارف اسلامی خیلی خوب به نظر من ایشون توپ رو در زمین آقای خامنه ای انداخته، علنی میگه آقا من دو بار به آقای ولایتی گفتم که آقای خامنه ای باید حرف بزنه، باید بگه یا مخالفه. خیلی خوب، اون جنازه فرای هم از سردخونه در ماساچوست میبرن در تاجیکستان دفن میکنن، یا اگر موافق جلوی این اراذل و اوباش رو بگیره. جالبه که این آقای خامنه‌ای صداش در نمیاد، در حالی که حضرات امام جمعه ها و همه منصوبین به ایشون از روزنامه کیهان و سپاه و غیره دارن اینطور
فحاشی میکنن به ریچارد فرایی که عمری رو در خدمت فرهنگ و تاریخ ایران سپری کرده. مرحوم دهخدا به ایشون لقب ایران دوست داده بود، خودش هم امضا میکرد ایران دوست و اسباب افتخار محقق جماعت در دنیا بوده، هم در دانشگاه کلمبیا هم در دانشگاه هاروارد. فرای بنیانگذار کرسی ایران شناسی بوده و ده ها خدمت دیگری که کرده. علی ای حال به نظر من آقای چالنگی از این سطح یه خورده بریم داخلتر که چرا این دو جناح کلی که الان داره دیده میشه، یک طرف تکنوکرات های حکومت تایی تش میرسه با آقای رفسنجانی کم و بیش دلشون میخواد که با غرب رابطه بگیرن، درهای کشور رو باز کنن و غیره، یه طرف میخوان ببندن و بگیرن و تش میرسه به روسیه خلاصه و که آقای خامنه‌ای سمبولشه. ریشش به نظر من دعوای سر قدرت طبیعتاً هست و دعوای سر پوله. الان مسئله پول پا به پای قدرت و دعوای سر مناسب جدیتر هم شده. همینجا اینو عرض کنم، پاره کسان میان میگن که خب همه جای دنیا دعوا سر قدرت هست، حزبای سیاسی، بله همه جای دنیا دعوا سر پول هم هست، ولی قانونمند میشه، مطابق قانون میشه، نظارت مردم و مطبوعات آزاد برش هست، اسمش میشه دموکراسی. اما در مملکتی که در مطبوعات بسته سایت رو فیلتر میکنن، ماهواره رو پارازیت میفرستن، مخالف رو دستگیر میکنن، رقیب سیاسی که چه ارز کنم، رقیب تجاری رو هم دستبند میزنن، میکنن زندان و همه قدرت ها میره اون پشت، دعواها اون زیر انجام میشه، یه ولایت فقیه اون بالا نشسته و مردم حق انتخاب ندارن، نظارت ندارن، حاصلش میشه فساد گسترده و حاصلش میشه دعواهایی که فقط دودش به چشم مردم میره و آبروریزی هایی مثل ماجرای ریچارد فرای که اسباب شرمساری میشه. بله در کشورهای برخوردار از دموکراتیک اختلاف از ریشش برمیگرده به مصالح مردم. یک حزبی میگه آقا این راه رو ما بریم بهتره، به سود مردمه، حالا منافع حزبیش هم ممکنه تامین بشه. اون یکی میگه این راه رو بریم و مردم هم همونطور که اشاره کردن ناظر هستن. بله این دستاویزی شده برای بسیاری از کارگزاران حکومت فقیه در خارج از کشور، تا صحبت زندانی سیاسی میشه اشاره میکنن در همه جا هست، تا صحبت اختلاف میشه بله در همه جا هست، در آمریکا هم هست، اینو دستاویز کردن. خب شما اگرم این هست، اختلاف های یک جنس که نیست، اگر هست شما بیاین بقیه امتیازات آمریکا و غرب و هر چی هم که هست برای مردم تامین کنی، نیست بقیه چیزاش هم بعد اون وقت مثال بزنید بگید همه جنس. آقای نوری‌زاده در همین زمینه میپرسیم، به اضافه این که دردناک هست که وقتی که میبینیم که در خود ایران صادق هدایت بزرگ و عزیز ما رو خونش گزارشی رو من خوندم به زباله و تصویرهایی دیدم به زبالدونی تبدیل شده. آقای جهانگیر هدایت برادرزاده ایشون چندین بار نامه نوشته به میراث فرهنگی جاهای مختلف که ما با تقریبا هزینه های خودمون اجازه بده اینجا رو حفظ کنیم، تبدیل کنیم به یک اثر ملی و اینا، هیچ کسی جواب نداده. وقتی چنین هست واقعا از چنین حکومتی میشه انتظار داشت ریچارد فرای رو احترام بگذاره و دامنه این اختلافات. ببینید آقای چالنگی، ما بدیمون اینه از تاریخ درس نمیگیریم و چندین بار گفتم تو برنامه هام، این سومین جلد خاطرات زنده یاد باقر کاظمی مهذب الدوله که وزیر خارجه دکتر مصدق هم بود در زمان رضا شاه هم وزیر مصدق شد، اینو دارم میخونم. یه بخشی سفارت عراقشه، میگه رفتم اونجا دیدم مقبره امیرکبیر، این مرد بزرگ ایرانی ویرانه شده، قهوه خونه شده، توش کثافت. بعد رفتم در مقبره آقا محمد خان قاجار و محمد شاه و احمد شاه و ممدلی شاه، اونم یه خوده وضعش ناجوره. نامه نوشتم به تهران به آقای تغیزاده که وزیر مالیه بود، گفتم آقا این بودجه ما داریم، اجازه بدیم من اینا رو تعمیر بکنم. با نهایت لطف نوشت حتما به عرض شاه هم رسوندم، موافقت کردن برید درست کنی. که میگه رفتم این مقابر رو به صورت آبرومندی در آوردم، مدرسه ایرانیان رو درست کردم، جاهای مختلفی که اسم ایرانی داشت توش،
ما 8 شهر اون وقت کنسولگری داشتیم، درست کردم، مرتب کردم، منظم کردم، چون اسم ایران بود روش، برای اینکه باقر کاظمی عاشق ایران بود، اربابش هم رضا شاه عاشق ایران بود. الان لفظ اربابو به کار میبرم چون علم برای شاه به کار میبره، اونم میگم یعنی حالا رئیس دولت رضا شاه، حاج مخبر و سلطنه هدایت نخست وزیرم عاشق ایران بود. شما در اینجا چرا ریچارد فرای؟ برای اینکه اینا این سرزمین رو متصرفه میدونن، اینا فکر میکنن، آخه شما گذشته ها اینا رو ببینید از کجا اومدن، اینا فکر میکنن ایران رو فتح کردن. اگر اینا عشقی به ایران و فرهنگ ایرانی داشتن، باید پروفسور فرای رو با تشییع جنازه رسمی و ملی به خاک میسپردن، که این مرد همونجور که دکتر سازگارا گفت در 2 دانشگاه معتبر آمریکایی ایران شناسی رو برپا کرد، چه تألیفاتی، چه افتخاری به این فرهنگ میکرد. وقت ما باید در رقابت با تاجیکستان بشیم، واقعا درود به تاجیکا، پولشون رو انتخاب میکنن سامانی، بهترین خیابونشون امیر اسماعیل سامانیه، در همه شؤونتشون آثار ملی رو به قول اونا انحنات ملی رو رعایت میکنن و جشن نوروزیشون الان رشکبرین است و هر جا که نگاه میکنیم بینید تاجیکستان حتی افغانستان دارن جلو میفتن و ما باید گرفتار یک رژیم عقب افتادهی باشیم که ارکانش از خواب کفن، از خواب 1400 ساله بیدار شدن و فکر میکنن ایران رو اشغال کردن و بنابراین به چیزی که به ملیت ایرانی، به تاریخ و فرهنگ ایرانی باشه، روزی که آقای خامنه‌ای به خاتمی اجازه نداد نوروز رو در تخت جمشید جشن بگیره، برای من کاملا روشن شد که آقای خامنه‌ای هم عشق ملیت رو بریده از سینش، چسبیده به اون اسلام ولایتیش و ملیتش هم همونه. خب آقای سازگاری، یه پرسش هست این وسط، در اینجا واشنگتن، درست وقتی که دولت اوباما، پرزیدنت اوباما، ایشون میبینه که یک آمریکایی اومده این همه خدمت کرده به فرهنگ ایران یا این همه زحمت کشیده یا هر چی که اسمش هست، نهایتا چنین دولتی چنین رفتاری باش میکنه، سلف آقای ریچارد فرای پروفسور پاپ بود که تاریخ هنر ایرانش بسیار معروف، در نظام پیش از انقلاب با عزت و احترام جایی که خواست نزدیک 33 پل دفن شد، بعد از انقلاب برای بینندگان من میگم حمله کردند که بیان خراب کنن دار دسته خلخالی که مردمی که در اونجا بودن مانده شدن. این یک زمان راجبی صحبت مانده. ولی وقتی آقای اوباما اینو میبینه که یک حکومت از یک آمریکایی که خدماتی کرده، زحمات بسیار کشیده، رفتارش باشون چنینه، چطور حرفای کارگزاران جمهوری اسلامی رو باور میکنه در اینجا که این حکومت بله سر آشتی داره، سر احترام داره برای همه موازین و برای هر چه که هست، چجور هنوز اعتماد داره و دست گفتگو رو دراز کرده؟ نداره آقای چالنگی، اتفاقا دست به نقطه مهمی شما گذاشتیم. نمیخوام خیلی تئوری توطئه‌ای صحبت کنم، ولی ببینید اون اطلاعیه بینامی که بی امضایی که در اصفهان منتشر میشه و اون طور فحاشی میکنه با ادبیات حزب اللهی ها به ریچارد فرای فل مثل عرض میکنن، یا مطلبی که در روزنامه جوان سپاه نوشته میشه، از کجا که این دستش از یه جایی که دست روسا نباشه، برای اینکه این جبری که در ایران ساخته میشه علیه دولت، مذاکرات، آقای جزایری، سردار جزایری میگه اصلا ما اگه قراردادی باشه پیشاپیش میگه ما هر قراردادی با آمریکا رو قبول نداریم، یه تهدید در واقع به کودتا میکنه، نیروهای نظامی تحمل نمیکنن و غیره. اینها اتفاقا دنیایی است که اینا زیر پتو که نمیمونه، که اینها سیگنال های روشنی است که از قضا من به عنوان کسی که در واشنگتن هستم عرض می کنم تأثیر خودشو میگذاره در اخبار این تینک تنک ها، اینا می آید، من خیلی اینا برام میاد، روی ایمیل نگاه میکنم میبینم ماجره های فرای رو
به زبان انگلیسی گذاشتن کارگزارای آمریکا میبینن و دقیقا دچار تردید میشن، دچار تردید میشن که در کنگره هم از دولت سوال میشه. ببینید در ایران آقای چالنگی، آقای عزیز جعفری هفته گذشته گفت که من دولت چرا در واقع نیمچه تهدید کرد که چرا پروژه ها رو خلاصه به ما نمیده، به ما و بسیج. آقای سعیدی نماینده ولایت فقیه هم گفت، توی روزنامه شون هم مینویسن، دارن خط نشون میکشن. در دوره گذشته از دوره خاتمی شروع شد، از دوره رفسنجانی شروع شد دست باز آقایون تو اقتصاد و در دوره احمدی نژاد به اوج رسید. 47 میلیارد دلار پول گرفته سپاه بابت پروژه های به خصوص نفت و گاز، یک دونه‌شو به نتیجه نرسونده و الان چون دستشون از پروژه های نفتی کوتاه شده تا حدی اون یه مقداری کوتاه شده، رفتن دنبال یک کار بی سرانجامی، چون تو بغل روسا نشستن، رفتن 500 هزار بشکه میگن ما نفت میدیم به روسا، بابتش کالا میگیریم، چون همه شرکت های خودشون اون طرفه، اونم کالاهای آشغال روسی رو، و کاری که عملی هم نیست، اصلا زیرساختش هم در کشور نیست و وزارت نفت داره مقاومت میکنه. معاون وزارت نفت گفت آقا اصلا این عملی نیست، ما نمیتونیم همچین کاری با روسا بکنیم، ضمن اینکه تحریم‌های جهانی هم نمیذاره. روسا هم بعدش میاد سر اوکراین مشکل دارن، بازی دارن میکنن با این. یعنی شما دارید میفرمایید که این ادامه همین اختلافات هست که از ریچارد فرای شروع میشه تا میرسه به این، یعنی سر پول دارید میگید؟ کاملا از عرض کردم در دعوای سر قدرت فقط کافی خود شیرین هست که شکم همدیگر رو پاره کنن، اما تو مملکت ما الان مهمتر از قدرت مسئله پول هم شده. مسئله این است که حضرات دست بازی میخوان داشته باشن. 20% بورس تهران دست سپاه در واقع داره کنترل میشه که هفته گذشته خورد زمین. بنابراین آقایون همینقدر که دستشون از پروژه های گنده گنده کشور کوتاه شده دارن به اسامی مختلف حرکت میکنن، ضمن اینکه یه سیاست خارجی مکاری مثل روس‌ها و استعمارگر با سابقه پشتشون نشسته و این دعواها رو چاق میکنن. روس‌ها که نمیان علنی بگن، اینا مثلا سنگ تو خیابون شعار بدن طرفداری از روسیه بکنن، یه دفعه حزب توده کرده و این شو بخوردن که علنی بیان از یه خارجی پشتون کنن، همین کارا رو میکنن و ماجرا به اینجا رسیده. به حرف و البته دو توده از شوروی سابق حمایت میکرد، الان این تایید شده است که بسیاری از اعضای بالای حزب توده در نظام کنونی ایران با ریش و پشم تازه مشغول به کار هستند و جزء کارگزاران عمده هستند در تهران. و آقای سالنگی اون موقعی که کمیته مرکزی حزب توده علنی سنگ شوروی رو به سینه زد، یک ننگ ابدی برای خودش خرید. به هر حال حالا امیدوارم یک روز مسئولان حزب توده بیان. بله امروز حالا آقای نوریزاده عزیز، ببینید سوال این هست، این اختلافات هست بروز کرده، آقای احمدی نژاد هم که مرتب همون بگم خودش هست که نمیگه به چه دلیل، اما دولت آقای احمدی نژاد رو متهم کردن که 800 میلیارد دلار رو سربنیز کرده یا معلوم نیست چه کرده، یا برنامه‌ریزی غلط بوده، حیف و میل شده بخش بزرگی شهر شکست و بقیه دولت هم چنین کردن کمومش. پرسش اینه که اگر این اتهامات واقعی هست چرا نمیان به محاکمه بیارن؟ حکومتی که در روزهای اولش کسانی رو اعدام کرد، مثل اینجا مسئله دفاع نیست، آقای امیر عباس هویدا یک وجب زمین در اون مملکت نداشت، هر اتهامی داشت یک ریال از بیت المال برداشت نکرد، مملکت رو ساخت. آقای عاملی تهرانی چه کرده بود که اعدام شد و بسیاری دیگه در همون دادگاه های اولیه که بسیاری هم هنوز متهم هستن توضیح ندادن، امثال آقای ابراهیم یزدی که الان مؤتلفه رو به ائتلاف دوباره فرا میخونه برای حفظ همچین نظام. اگر چنین هست این نظام، پس چرا کسانی که چنین حیف و میلایی کردن حتی فراخونده نمیشن به دادگاه، اما زندانی سیاسی عبدالفتاح سلطانی رو کتک میخوره و به بیمارستان منتقل میشه؟ آقای چالنگی، اولا جرئت ندارن احمدی نژاد رو بگیرن، جرئت ندارن. اون سه روزی که رفت وزارت اطلاعات انقدر سی دی و نمیدونم دی وی دی و اسناد از بیت مبارک و آقازاده ها و از بقیه آقایون در آورده که براش کافیه که همون موقع هم یه سری چیزایی برای ما فرستادن که مقدارشو من تو همین برنامه خوندم، از یک
ایمیل ناشناس یه دفعه مطلبی میمد راجع به آقازاده آقا و راجع به دامادشون و راجع به بقیه، تمام جزئیات هم همون از خودشون بود، جرأت نمی کنن چون طرف هم هوچیتر از خودشونه بلده. اما بگذارید من این حرفی که آقای سازگارا زد، دکتر سازگارا زد، تأمل بیشتری روش کنم. این مسئله روس هاست آقای چالنگی. ببینید شما هم فرمودید که این توابین حزب توده که 3-4 بارم آبتوبه سرشون ریختن، چون این آبتوبه رو هر دفعه میریزن اما باز میرن ددر، این توابین حزب توده و شاگرداشون بعدیاشون که در تمام این ریشه های نظام حضور دارن، دستگاه تبلیغاتی نظام و بخش عمدهشون میچرخونن. چند شب پیش تو تلویزیون جمهوری اسلامی دیدم یه دونه از اون توده‌ای جاسوس که اصلا جاسوس KGB بوده، این اومده بود نشسته بود درس تاریخ میداد و قبلا هم یه عده دیگرشون کتاب مینویسن، مرتب از این کتاب‌های جعلیات راجع به رژیم گذشته و دوره پیش مینویسن. اینا کاملا، اولا آقای خامنه‌ای تمایل به مسکو داره، این دیگه قطعیه، در چشم پوتین عیسی مسیح رو دیده و پوتین هم در چشم ایشون مسیح رو دیده، خلاصه توافق کردن با هم. بعد بسیاری از فرماندهان سپاه در روسیه آموزش دیدن، بسیاری از خلبانان سپاه در روسیه آموزش دیدن و میدونیم که روس‌ها طبیعتشون از زمان پتر کبیر، دانشجویی که میره اونجا سالم بر نمیگرده، حالا یه وقت با یه دختر و یه تصویر ویدیو و عکس میگیرنش، یه وقت با وسایل دیگه. و این روس‌ها و افرادی که امروز مستر امور سپاه هستن، اطلاعات سپاه با کمک KGB ساخته شده، ماموران وزارت اطلاعات در KGB آموزش دیدن، حتی یادم گفتن نوع سمهایی که KGB برای کشتن مخالفان به کار میبره انواعشو در اختیار وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاه گذاشتن. متاسفم به هموطنان عزیزم بگم ایران مستعمره روسیه است و این آقای پوتینه که بر ایران حکومت میکنه، نه آقای سید علی خامنه ای. در همین زمینه آقای سازگارا، این سیاست ادامش به کجا می انجامه؟ یک دقیقه وقت داریم. من فقط اینو عرض کنم، گفت مبارک خیلی خوشگل بود، آبلم در برد، یعنی این دعوا و کشمکش بر سر ایران الان آغشته شده به این که روسا در اوکراین درگیری دارن با غرب، مسئله گازشون مسئله جدی است، اروپا و غرب الان ایران، قطر هم نمیتونه جای ایران رو بگیره، ایران تنها کشوری است که 35 تریلیون دلار ذخیره گاز و نفتشه، به خصوص گازش، تنها کشوری است که امکان اینو داره. اگر رابطش با غرب الان عادی بشه، منفعت ملی ماست که گاز رو بفروشیم، هم درآمدش رو داشته باشیم، سرمایه گذاریشه، هم اینکه این توازن استراتژیک رو تو اون منطقه بتونیم برقرار کنیم. اما روسا طبیعتا نمیخوان، یعنی این هم اضافه شده که رابطه ایران رو با غرب بیشتر خراب بکنه. و کمتر از یک دقیقه آقای نوریزاده فراخانی مجتبی امانی به دخالت، متهم به دخالت در امور داخلی مصر از طریق ملاقات با محکومان اخوان المسلمین. ماشاءالله میگم، ایشون گفت مبارک خیلی خوشگل بود، خال گذاشته بودم چیکار کرد. حالا آقای امانی هم این خاندان تروریسته، صادق خانو که میشناسیم و گذشته هاش هم خبر داریم، حالا اخوی کوچیکرم فرستادن مصر و واقعا برای دفتر حفاظت منافع همین آقای امانی رو کم داشتیم که رفت با اخوان المسلمین که سازمان تروریستی اعلام شده در تماس بوده و حتی گفته میشه پولم بهشون رسونده بوده به بعضی ها. سپاسگزار هستیم آقای نوریزاده عزیز در لندن، آقای محسن سازگارا در واشنگتن آفتابی اما همچنان سرد. با سپاس بسیار به پایان این برنامه تفسیر خبر میرسیم. این برنامه رو تقدیم میکنیم به تمام زندانیان سیاسی ایران، به ویژه زندانیان سیاسی که روز پنجشنبه مورد ضرب و شتم زندانبانان جمهوری فقیه قرار گرفتن در بند 350 اوین. با امید به فردایی بهتر با برآمدن آفتاب از فراز البرز، توچال، سندوس، سبلان و آسماری و الوند، کوه و کوهساران دلاهو و تابشان بر فلات
ایران زمین. روزگارتان خجسته، شادیتان روز افزون باد.